بچه‌ها خیلی وقته که من واسه پرویز کادو نگرفتم و سورپرایزش نکردم. می‌دونید که من سلطان سورپرایز و کادوهای خفنم. واقعا دیگه توی یک سال یه دیگه فرهیکسی مهربون چه کارها که نکرده واسه این پرویز خانم. ولی امروز قراره یه کاری بکنم بچه‌ها، سوپر احساسی خوشحالی. اصلا ببین بهترین کادوی زندگی پرویز میشه و خودم خیلی هیجان زدم. اگه گفتید اون چیه؟ حتما زنی تمرینات کامنت بنویسید. تایتل و تامنین رو دیدید. بچه ها امروز قراره واسه پرویز پت خونگی بگیرم. بچه ها میدونید که پت خونگی و حیوان خونگی کلن چقدر نشاط‌آوره، چقدر خوشحال کننده است واسه مثلا دخترها. و میدونم که پرویز از خوشحالی بال در میاره. دل تو دلم نیست، میدونم که دوست دارید زودتر ببینیدش. پس همین الان لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب بکنید. بزن بریم. شما رسیدم. دل تو دلم نیست شدی ها. اون لحظه ای که پرویز میخواد ببینتش خیلی لحظه شیرینه. قشنگ خاطر این کاری که من کردم خیلی خوشحال میشه. و این هم حیوان خونگی جدید ما، اسمش شیرینیست، جز جعفر. این شما و اینم جعفر. درسته، دقیقاً دارید درست می‌بینید. فکر کردید چی؟ من اومدم توی این فروشگاهی که این شکلیه، مثلا الان حیوان خونگی چی مثلا گربه بگیرم، سگ بگیرم، قراره ببرمت خونه پیش پرویز. دوست داری بود؟ ببین پرویز اینو ببینه سکته می‌کنه. بچه‌ها اندازه‌شو نگاه کنید، این الان اندازه یه بند انگشت من، این خیلی گنده است. خب بچه‌ها بریم یه دونه‌شو بگیریم. می‌خوام بزرگترینشو بگیرم. یکم احساس می‌کنم که این یکی خیلی داره بهم چشمک می‌زنه، ولی Hi, can I have one lobster? I need the biggest one. آجا گفتم بذارتش توی این باکس اینوری، باکس اون یکیه. گفتم بیا بذارش اینجا. آخه عزیز دلم. ببینیم بچا جعفر کدوم یکی میشه. من احساس میکنم این واقعا سیسش به جعفر میخوره. This one is skin is dark. Do you think can you find a little bit maybe bright lightest one maybe? Yeah. Maybe in the maybe this one in the corner? Yeah, this one is this one is from this one is good. Yeah. Yeah, it's bigger, I think. بچه خیلی بامزه است. وای ریاکشن پرویز. آقا من اینو بگیرم، خب برم یه جعبه واسش بخرم که اینو کادو کنم بدم به شما. اگه لایک نکردی همین الان لایک کنید. وزنش شد بچه 700 گرم شد 25 دلار. Yeah, you know it's automatic. Yeah, tell Trev leak the hard drive. I'm ever caught in traffic. Don't let a label milk my name. Just get my mom the cashes. بچه ها من رسیدم خونه، زنگ زدم به پرویز گفتم که بیا پایین، واسه کادو گرفتم. گفت تو بیا بالا. حالا گفتم قبل اینکه برم کادو رو بهش بدم بهتره که آقا ما اینو بذاریم توی یه کارتون دیگه. ها نظرتون چیه؟ جعفر جون چطوری؟ حالا چطوره؟ خوبی؟ چی شد؟ یه اینجا یه نامه عاشقانه هم بچه ها میخوام الان بنویسم واسش. الان باز نگید تو کامنت ها که هی شما تو آدم ظالمی هستی. از اول بودیم که جیگر ما رو کباب کردی، حالا میخوای بری جیگر رو پرویز کباب کنی. تو آدم ظالمی هستی. تو بخوای با من توی خونه زندگی بکنی، صبح تا شب برنامه همینه. من یا تو خونه دارم راه میرم یا دارم پرنک میکنم. یه سلطان پرنک باشی همینه دیگه. چی شد؟ همسر عزیزم چقدر دست خط من خوشگله. آخه این کادو تقدیم به تو باد. چه متنیه از طرف فرهاد و جعفر. بچه در کارتون رو ببندیم نزدین. اینو میخوام بذارم اینجا، الان چسب بزنم و بزن بریم. بچه خودم خیلی استرس دارم، واقعا کارت خیلی عجیب غریبیه. سلام عزیز دلم، عشقم یه کادو واسهت گرفتم رویایی. یه بوست رو ببینم. ببین یه کادو واسهت گرفتم استثنایی، حدس بزن چیه؟ یه دونه حدس بیشتر نداری. کادو تقدیم به تو بود از طرف فرهاد و جعفر. جعفر بیا میکروفون رو بزن. جعفر کیه؟ ببین نمیتونم بیشتر از این دیگه نگه دارم خودم رو. واسهت یه دونه حیوان خونگی گرفتم. خیالم این توه؟ آره این توه. باید میشه؟ دیگه نمیدونم دیگه. باید خریدی؟ باید کنی خودت ببینی یا سگه گربست دیگه. او همین که اصلا بهت گفتم بلند خریدی؟ آره توی اینه. خیلی تکونش نده البته، یه دونه چاقو بیار بازش کن.
بگو بجنتا. به خدا راست میگم. الان واقعا این توی حیوانه؟ بابا یه چه حیوانه تکونه شده. بچه اینقدر سبکه. خب سبکه خوب. چه هم اگه باید برداشته باشه. کچولوه. بچه از کچولو مچولوه. خب الان میمیره که این نه نمیره. هوا بهش میرسه. اسمش هم عزیز دارم. گذاشتم جعفر. قرونت دارم. چرا براش اسم انتخاب کردی؟ دیگه عزیزم گفتم چون کاروی منه. آخه جعفر چرا؟ بده دستتو نباره. میخوای من باز کنم؟ آخه نباید توشو ببینی آخه. مگه میشه توشو نبینم؟ آره میخوام اول بهش دست بزنی حدس بزنی چیه بعد. بذار من قبلش یه چشمان واسات بیارم. 2000 years. خب خودت بازش میکنی. نباید ببینی ها. باشه؟ خودت باز میکنی. آره خودم بازش میکنم. تو کاری نگی. اوکی. وای خدا. هی میام میگفتی که یه حیوان خونگی میخوام. هی میگفتی عزیزم این بهترین روز زندگیمه. ببین میدونی قراره. من دلم میخواست یه دونه حیوان. چقدر قراره باش خاطره سازی کنیم. میرسین اولین حیوان خونگی زندگیمه من تا حالا نداشتم. قربونه برم عزیزم. مطمئنم عزیز دلم با جعفر قراره خاطرات بچه رو صداش نمیاد. خب برای اینکه آرومه بچه. آره قربونه برم. او گوزی گوزی بوزی پیشیه؟ آره نه پیشی نیست عزیزم نمیتونم بگم دیگه. بیا بیا دستتو بیا جلو بهش دست بزن. برو پایین دست بزن. برو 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 یکم این برتر. تیز بود دستم گرفت. نه دستم نگرفت دست زدی به یه جایش که تیزه. نه تر چیزی نمیشه. آخه نازش کن. بیا دیگه حیوان جدید راست دل همون خونه یه جدید با سر گرفتم. من میترسم. چرا میترسی؟ این چه خرچنگه؟ این عزیزه دارم لابستره. ببین چه گوهیه. زنده؟ بله زنده از همین الان لایو. بله خیلی قشنگه. من اینو کجا نگهشتم؟ این عزیزه دل من باید تو خونه نگهش داریم دیگه. سلام جفا. نمیترسی دیگه ازش؟ چرا؟ دست بزن به شاخکاش. آخه چقدر با مزه. میدارش بیارم؟ میتونی درش بیاری. میتونیم براش آکواریوم بخریم؟ آکواریوم براش مهم. فقط نه درش نه. چون ببین حالا من چند دستاش بستم که این حمله نکنه ولی ممکنه یکم اولش اینجوری قلنج قلنج کنه. بسته. ممکنه گاب چیز کنه. دستتو بگیره. گناه داره. بیا من میخوام دستاشو باز کنم. نه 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 دستاشو باز نکنی. بابا خب میخوام نگاش دارم. نه دستاشو باز کنی چیز میشه. چنگ میزنه. خب مگه اینا نباید تو آب بمونن که زنده بمونن؟ خب حالا میذارمش تو آب. حالا عزیز دلم میذارمش تو آب. نگران نباش. اول ببینه شهر گوگولیه. خیلی خوشگله. اسمشو خوب انتخاب کردم نه؟ آره بهش میاد. ولی چه دستایی داره. دستاش خیلی گنده است. وزنش 1 کیلو گرمه. اونجا باش باز بیا. بیارش اینجا. بیارش اینجا. بذار اینو بذار کنار کارتون عزیزم. قشنگ میتونی اینجا راحت باهاش بازی کنی. کجا خریدی؟ این عزیز دلم رفتم از سوپرمارکت. ولی باید زودتر بذاریمش تو آب دیگه چون میدونی که نه باید تو آب باشن عزیز دلم. پس بریم بذاریمش تو آب. میام الان میذارمش تو آب عزیزم. بذار من یه دونه تونگ براش خریدم. خب اینم از میدرسم بس بذارم. آکواریومه. بذارم آب لمه نمیتونیم بذاریم تو این غذا میخوریم. خب قراره غذا بخوریم دیگه. این الان میذاریم این تو میذاریمش رو شعله آب میریزیم صبر میکنیم پخته که شد میخوریمش. جعفر آوردم بخوریمش دیگه. چی فکر کردی؟ آخ مسخره بازی در نیا. چی بخوریمش حیوان بدبختو؟ آوردیمش بخوریمش دیگه. نه نه من نخرید نگاش دارم باش بازی کنم. چی بازی کنی؟ چی چی خوردن بابا بدم من بابا. نکو دستشو خدا گناه داره گناه داره. نه من نمیذارم تو اینو بخوری. چرا نخواهم بخوری؟ برو بعدا رستوران بخور. مگه اصلا خرچنگ واسه خوردن؟ بابا اینو من درجه گرمی دم لابسته چه گوشت گرونی داره چه غذای لاکچریه. خیلی دلت میاد حیوان خونگی منو بخوری. خب باشه تموم شد دیگه. 10 دقیقه حیوان خونگی 5 دقیقه حیوان خونگی یه رو حیوان خونگی. نه انا شوخی ندارم با بذارشون تو. میخوام آب بیارم بذارم این تو. بذاریم بپزه. چی میگی؟ باست ببینم کجا میری؟ آوردم بذاریمش بپزه بخوریم. بابا گوشتش میدونی چقدر مغذیه؟ بعد اینجوری حرف نزن واقعا یه چیزی بهت میگم عزیزم. چی میخوای بهم بگی؟ عزیزم کادو رو خودم واسه گرفتم خودم هم تصمیم میگیرم که چجوری استفاده بشه. الان من بهش وابسته احساس
شناسی شدم تو همین دو دقیقه. بابا تو الان ترسیدی ازش رفته بودی اون گوشه. نه نگهش میدارم نگهش میدارم نمیخوام اصلا یه روز بیشتر زنده نمیمونه. نه بابا بخواهش میکنم بعد من نگو بخوریمش. بابا ما الان میمیره تا چند دقیقه دیگه. پس من تو سریع آمادش رو بریم پایین بندازیمش تو آب دریا آزادش کنیم. بابا چی بندازیم تو آب دریا؟ بابا چی بندازیش تو آب دریا؟ من الان من بخوریمش حالا که مسخره بازی در نه پریسا. خوب شد آه خوب شد بچه ها گذاشتش اینجا. من همین الان تا بیاد میذارمش رو گاز. رو گاز که این گاز نداریم ما برقیه. بذار شما شعله شو بذارم رو نه. نکن من آمادم بریم. نم از قابلمه. نکن فرهاد قابلمه چیه؟ کجا گذاشتیش؟ بابا ولش کن. آبا بیار دیگه. من میخوام ببرمش پایین بندازمش تو آب. بستو اصلا تو واقعا مگه تو قاتلی؟ بابا این قضاست لابستر. نه قضاست نیست این حیوونه. میای میذاریش اینجا میخوام بخورمش. هیچ حرف دیگه با من نمیذاری. خاطو بیرون گذا بذاری هر چی دیدی از چشم خودت. الان میمیره بیا سریعتر ببریم بذاریمش تو آب. خواهش میکنم این اولین باریه که قراره از چیزی که واسم خریدی جدا شم. چقدرم زود داری جدا میشی؟ خودتو داری اذیت میکنی. روی اون خب اونو میدونی چجوری درستش میکنن؟ اونو میذارنش تو آب جوش. گوش کن روش کره میمالن مزه و فلفل و اینا هم میذارن. بعد پوستش قرمز میشه. پوستش که قرمز شد همونو میخورن. تو مگه خودت حیوان نداشتی چجوری داری؟ عشقم حیوان فرق داره ما یه دونه لابستر. خب بچه ها ما رسیدیم دم ساحل. میخوام جعفر رو آزادش کنم و بذارمش که بره دیگه توی آب شنا کنه راحت باشه. بابا اونو با هم میخوردیمش قربونت برم. چرا داری این کارو میکنی آخه عزیزم؟ الان تو مطمئن نیرو میخوای بذاریم اینجا؟ آره. $30 پول دادم اینو گرفتم بخوریمش. بابا چی میگی آزادش کن؟ اینو نگرفتمش که تو خونه باش پلی‌استیشن بازی کنی. اینو باید خورد. اینو باید بذاریش تو شکم. نه نگو نداره آزادش کن خواهش میکنم. بابا بذار بخوریمش. بابا مگه برای من نخریدی؟ من میخوام آزادش کنم. اول باید چند آروم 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 الهی قربونت برم. اینجا تکون نمیخوره. یعنی چی؟ بذارش تو آب؟ نه تکون نمیخوره. بذارش کنار آب؟ پرسی مرده. نه الکی نگو. نه مرده جدی. بذارش تو آب؟ آروم آروم. مرده. گریه نکن. چرا گریه میکنی؟ چرا مرده؟ واقعا گفتی؟ آره فکر کنم مرده عشقم. از دستاشم باز کردم الان. نه شاید تکون خورد. نه مرده. چرا کشتی؟ من نکشتمش. خب مرد دیگه. نه باید ازنگ میذاشتی. بابا انقدر تو کارتون نگهش داشتی عزیزم. گفتم درش رو سری باز کن. یهو چرا اینجوری شد؟ خب عزیزم هوا بهش نرسیده دیگه. حالا گریه نداره که. بلو باید الان عزیز دلم بذاریش این حیوانا بخورن. نذاشتی ما بخوریمش خودش مرد الان فاسد میشه الان. با منی گرفتم بخوریم. نگرفتم که تو باش زندگی کنه. تقصیر خودت. خودت هم میدونستی میمیره. من نمیدونستم میمیره. نمیدونم چه شد یهو داشت تکون میخورد تو همین دو دقیقه قبل تو آسانسور. دیدی که یه چیز سبزی ازش در اومده. فکر کنم به خاطر همینه مرده. یه دقیقه کنارش وایسه من الان میام. کجا رفتی؟ جعفر مرد. زود مرد. یارو گفتش اگه گرمش بشه میمیره. باید جدی میگرفتم حرفاشو. فکر کنم چون در این ظرفه بسته بود بچه این مرد. چیا بردی؟ آقا رستیم بیز جعفر بیا تو بگیر من چال میکنمش عزیزم. دستات خراب شد. الان از منطقی اینو ببریم بالا الان بخوریم. فرهاد خب باشه الان من نخورم. یعنی فرهاد آقا بدیم اینا بخورم. بدیم اهدا کنیم به یکی. یک بدیم به یکی اهدا کنیمش. نه خب نه این الان حیوان خونگی من بوده. این اولین حیوان من بوده. $30 پول دارم. شانس دارم من اول اولین حیوان خونگیم در جا بمیره. خب میدم به این اردک مردک ها بخورن. نمیخوام. آبا آخه این چه کاری آخه. الهی بمیره. حالا مورچه ها میخورنش. چه سرنوشت تلخی داشت. هم بذارمش هم اینجا همینطوری؟ کاش من به جاش میمردم.
عشق همین چه حرفیه بابا، یه غذا گرفتیم دیگه، عشق همین چه کاریه؟ عجب رسمیه. نکن مسخرش نکن، گناه داره اینا. رسم زمونه میرم لابسترا از اونا فقط خاطره هاشون به جا میمونه. آخه بچه نگاه شاخه کن میرن. الان یکی بیاد پا بذاره روش چی میخوای ببریم اون اتفاق بده؟ نه دیگه عشقم دیگه، خاکش هم اینجا قرار شده که باشه، ما هم همینجا میذاریمش. هی جعفر، جعفر عزیزم، خداوند بیامرزتت، عمرت به این دنیا نبود. شم با چوب نودل اینو درست کردی؟ خب یه فاتحه هم میخوای واسش بخون از دل من. باشه، روز بعدی شدم اسمت خیلی علم برد. قصه نخورش من. بعدشم تو یه اشتباه دیگه هم کردی عشقم، بهت نگفتم اون تیکه که بهش دست زدی دستتو کردی تو چشش بکنم. چرا؟ من فیلمشو گرفتم، بکنم کورش کردی واسه همین مرد. نه بعد یه آب سبزی ازش در اومد. هریس تو مقصر این مرگ این لابستری، هریس تو قاتلی. بیا میام بهش سر میزنیم، پنجشنبه ها میام سراغش. بیا بیا گریه نکن بیا. دلم درد گره بچه، دلم درد. بیا عشقم، بیا بریم عزیزم. نه بذار یکم آخم تنها باشم. آخم برم بچه ها، پردیس قهر کرده داره از قصه میمیره. لابستر بود، یه خرچنگ بود، یه موجود دریایی بود، اینقدر قصه نداره که 3 ساعت نشستی اینجا غمبرک زدی، 10 تاشو واسهت میگیرم با هم دیگه زنده زنده هستن میخوریمشون. خب حالا عزیزم بد کردم، خواستم خوشحالت کنم، بعدش هم غذا بخوریم. الان تو شم نشستیم اون زیر خاک. باشه دیگه، عمرش به دنیا نبود دیگه، من الان گشنمه چیکار کنم؟ بعد چی رفتی خاکش کردی؟ میخوردی میخوردیمش دیگه، چقدر تاکید کنم به این قضیه. فکرش در بیام قشنگ شب میاد بخواب. حالا الان اگه شب بیاد زیر تختت روحش چی؟ شاید اصلا تو خونمون فوت کرده قبل اینکه ببریمش بیرون. حتی نه دیگه، تو آسانسور یه تکونی خورد. قطعا روحش از دلم تو این خونه میمونه، همیشه باهمون هست. بچه ها دمتون گرم، امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. اگه باز هم دوست دارید که حیوانای خانگی این شکلی من واسه پرورش بگیرم، حتما تو کامنت بنویسید که سری بعدی چی بگیرم. مثلا من خودم یه دونه حیوان خانگی، ببین حقیقتش میخواستم یه دونه عنکبوت گنده بگیرم، بعد دیدم چون خودم هم میترسم. این حیوان خانگی نیست، اصلا همینه که جعفرم نمیشد بهش مثلا قلاده بس کنی. الان از کجا آوردیش؟ از تو آب؟ این عزیزم از توی آکواریوم. اگه از اون تو درش نمی آوردی الان داشت زندگیشو میکرد. الان اگه من درش نمی آوردم چی شده بود؟ تیکه تیکه شده بود، لای کره خورده بودنش. آدم ها میان اینجا میخرن میخورن دیگه، الان حداقل سال دفن میشده، خیلی مرگ بهتری داشت. آقا دمتون گرم بچه‌ها، مرسی که ویدیو رو تماشا کردید. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. سلطان اذیت‌های هسته نقره فردیکسی تو کامنت ها بزنید و بنویسید که پرستانو اونقدر قصه نخور. تا ویدیو بعدی فعلا خدافظ.